پایم میرساند. از او چیزی رو طلب نکرده ایم. شما اویدی کدام نقشه گپ میزنید؟ خودت رو همچون مادری با ناموس نشان نده. تو سالهای درازی نقشه را کشیدی و فرصتی مناسب را انتظار بودی. اگر آن ناخوشی رخ نمیداد کمال با تو اویله‌دار نمیشد. این تکلیف اویله‌دار شدی یکمی کمال نیست. چی؟ کمال برابری فهمیدنی از من فرزنددار بودنش به عدنه اومد. اون وقت حسرت و قادر 5 ساله بودند. اگر من از اون زنهای شما فکر کرده می بودم اون تکلیف رو قبول می کردم. اما من نخواستم که یک اویله رو ویران کرده به بالای اون اویله برپا کنم. فهمیدید؟ اکنون التماس از اینجا برآمده روید. سلامت باشید. چرا؟ تشکر که اجازه دادید به درون در آمده با دیرکتور صحبت کنم. من فرزند یگانه بودم و بسیار عذاب کشیدم. یعنی هوس میکردم که دادر یا برادری داشته باشم. دلسوزی تو نسبت خواهرت بسیار پسندم اومد. خیلی خوب صحبت کردی. ولی من بعد به من خبر ده پسرم. مایلش؟ چی یعنی؟ تو که رد کردی کمال با من موند. از تو قرض دارم. منتدار شده پایهایت را ببوسم. چی میخوای از من از شما چیزی نمیخواهم. تو امروز یگان چیز طلب نکرده بودم و بعد هم طلب نمی کنم. تو عدن اومده برای فرزندتان شما به من تولا کردید. من شما رو همچون مادری که برای سلامتی فرزند جگربندش کوشش میکرد شناختم. اما سیمای حقیقیتان را زود نشان دادید. عیب است. در حقیقت کاری عیب کردید. من چقدر احمق بودم. من چقدر بیعقل بودم. چرا باور کردم؟ برای چی فریب خوردم؟ برای چی به پسری تهدید کارت باور کردم؟ باید نمیگذاشتم که پسرت از آن جرای زنده براید. تو چه گفتی؟ کی زنده نمی برآمد؟ از جراحی تو برای کشتن پسری من کوشش کردی؟ پسری من باید از جراحی زنده نمی برآمد؟ تو چی گفتی؟ به من جواب ده. با جراحی پسری تو رو نجات داد، اما تو خواستی که پسری من رو بکشی؟ همش رو پسری تو سر کرد. او مرا تهدید کرد. از فرصت ناگواری ما استفاده کرد. شما برای منفعت خود همه کارا میکنید. تو برای کشتن پسری من کوشش کردی؟ کمال میدوند؟ سوال دادم. کمال میدوند؟ کمال برای کشتن قادر کوشش کردنت را میدوند؟ من باید اگر به فرزندان من یگان ضرر رسد طرز مردنت را خودت انتخاب کن. به جزای وزنین گرفتار میکنم. مرا شنیدی؟ فهمیدی؟ حالا باشد از اینجا دفع شو. برای به استانبول قدم ماندن پشیمون میشی. من این کارهایت رو همین خیل نمیگذارم. قسم میخورم.
آب آوردم بنوشید. نمیخوام. تو چی کار میکنی سوزن؟ با من نرو. دیوونه نشدم، هوشیارم. باید به درون درویم. با او داروی آرام کننده دهید کمی آرام شود. دارو نمیخوام، آرام شدن نمیخوام. میخوام که به درون درویم. تو یک لحظه با من راه گرد. سوزن چی شد؟ چی در داشته است؟ برای چی آمده است؟ یگون چیز گفت؟ چرا نخوا کرد؟ در برای چی گپ زدید؟ سوزن جان مرا نترسون، وگرنه حاضر میکفم. قریب بود که با شانه بالا میبر آمدم. با کمال اویلادور نشده است. برای همین به استانبول آمده است. همش همین. حسرت خوب هستی؟ خوبم همش خوب است. گمان میکنی که گویا همه تو رو دزدیدنی اند؟ فکر میکنی که گویا باری دیگر تو رو میدزدن؟ از کجا فهمیدی؟ من میدانم. از اینترنت خواندم. ولی این چیزی مقرری بوده است. وقتی انسانی دزدیده شده به کوچه براید، او را همین خیلی حسیات فرا میگیره. برای همین مشکلی نیست. تو برای من اینترنت رو از نظر گذراندی. خدای توبه، البته چی شده است؟ ولی اگر در نزدت من باشم از چنین چیزها نترس. فهمیدی؟ بار دیگر این حادثه با تو رخ نمیدهد. خیریت که تو هستی. با تلفن جواب ده کمال، جواب ده. با ایجه جنجال کرده ای. یعنی بیبیت خواطر شده است. او گفت. با خودیر هم همین خیل صحبت میکنید؟ یعنی درد دل او رو نیز همین خیل میپرسید؟ یا اینکه تنها با من حالا چنین رفتار میکنید؟ او هم همین خیل سوال ها میدهد. میدونی؟ مثلا میگوید که زاد روزی مرد و یگان بار فراموش کرده ای؟ دایما به مکتبش رفته از خانشش پرسان میشوید. هر دو به هم مانندید. دایم از من میرنجید. با او گوید که دیگر از شما نرنجد. من بعد زود به ادنا میروید و همیشه در زاد روزی او اشتراک میکنید. دیگر شرط نیست که من به ادنا روم. دیگر به آنجا نمیروم. شما چی گفتن میخواهید؟ یعنی آنها را گرفته به استانبول آوردم. مرد. این را گفتن مشکل، ولی باید گویم. من و نیلگون آیله دار میشویم پسرم. بیا کو در اینجا کمی استراحت کنیم. مایلش میشود.